سلام به همه، کیارش فتحی ام. توی این ویدیو میخوام باهاتون در رابطه با تاثیرات ورزش روی سینه خانم ها صحبت بکنم که آیا میشه با ورزش سینه خانم ها رو بزرگتر کرد؟ آیا میشه فرمش رو تغییر داد؟ یا اینکه کسایی که افتادگی دارن میتونن با ورزش اون رو درستش بکنن؟ یا اینکه حتی کسایی که چربی زیادی توی سطح سینه‌شون دارن آیا با ورزش میتونن سایز سینه‌شون رو کم بکنن؟ اگر میخواین در رابطه با این موضوع اطلاعات بیشتری کسب بکنین، ادامه ویدیو رو حتما ببینید. خدمتتون عرض شود که در رابطه با این که شما هر زمان روی هر عضله یا هر قسمتی از بدن میخواین کار بکنین، بهترین راهش اینه که آناتومی اون رو بشناسین، بدونید به چه شکل، عضلاتش به چه صورته، به عنوان مثال سر عضلات کجا قرار داره و اینکه با چه رفلکسی و با چه حرکتی باعث میشه که اون عضلات درگیر بشه. اول از همه میریم سراغ آناتومی سینه خانم ها. همونطور که تو این تصویر نگاه میکنید، سینه خانم ها بیشتر قسمت‌هاش از چربی تشکیل شده. یه سری قسمت‌ها یه سری غدد شیرده‌ای هستن، یه سری مجاری هستن که برای عبور شیر، نوک پستان هستش و پشت همه اینها عضله سینه یا همون پکتورال قرار داره. پس همونطوری که میبینید قسمت اعظم سینه خانم ها شامل چربیه. ما هم نمیتونیم چربی رو رشد بدیم با ورزش، پس سینه خانم ها با ورزش بزرگ نمیشه. پس همینجا میگم کسایی که میخوان به یک فرم ایدئال یا یک سایز بزرگ برسن نمیتونن با ورزش این کار بکنن. اگر کسی هم میگه یا مطلبی راجبش میبینید یا تمرین راجبش میبینید درست نیست. شما میتونید رو سایز عضله کار بکنید و اکثرا با ورزش چربیتون آب میشه. پس بهتره برید به سراغ عمل جراحی. البته هیچ وقت من توصیه نمیکنم حتما برید سراغ عمل جراحی، اما کلا کسایی که میخوان بزرگ بکنن بهترین راهش پروتز سینه است. و اما یه نکته مهم دیگه هست در رابطه با سینه خانم ها که چه عواملی به این که سایز سینه خانم ها با هم متفاوته فرق میکنه. اولین چیز و مهمترین چیز ژنتیکه که سینه، فرم و سایزش کلا به ژنتیک اون فرد بستگی داره. نکته دوم به میزان چربی بدنش بستگی داره. اصولا کسایی که وزنشون بالاتره یا چربیشون بیشتره سینهشون بزرگتره. البته استثنا هم داریم، امکان داره تجمع چربیشون فرق بکنه. اما مهمترین نکته بعد از ژنتیک که البته خود میزان ترشح اون هم باز به ژنتیک برمیگرده، هورمونای زنانه است. خب ما دو تا هورمون خیلی مهم داریم در بدن خانم ها، یکیش استروژنه، یکیش پروژسترونه. خب خیلی سخت گفتم نه؟ پروژسترون. خیلی از بدنسازهای خانوم اگر میان از هورمونای مردونه استفاده میکنن، استروئید مصرف میکنن، باعث میشه که ترشح استروژنشون به مشکل بر بخوره و تارهای سودشون آسیب ببینه و از اون طرف صداشون بیشتر میره سمت مردونه و فرم صورت و قالب صورتشون هم میره به سمت مردا. البته این درصدش پایینه، فکر نکنید صرفا طرف مرد میشه، اما خب در هر حال باعث اختلال هورمونی My husband, there's a, it's great. Thanks, Arnold. She's a super girl, see? Right there. Yeah, Supergirl. موقعی که وارد سیکل دومش میشه ترشح پروژسترون تلگرام، تلگرام، اینستاگرام، اینستاگرام، پروژسترون progesterone, پروژسترون تون دوتا رو میخوای بایستن هم قاطی میشه. حالا چیزی که خواستم بهتون بگم اینه که کلا ترشح استروژن نقش مهمی توی حالا هورمون، سایز سینه، تجمع چربی، تقسیم بندیش داره. خیلی موقع هست که بعضیا میان به اشتباه این سری هورمونا رو مصرف میکنن و باعث اختلال هورمونیشون میشه. این کار رو نباید انجام بدیم. هر کاری میخوایم بکنیم باید تحت نظر پزشک باشه و میشه گفت راحت ترین کار باز هم میشه گفتش که همون عمل جراحیه برای کسایی که میخوان سایز سینه‌ش رو افزایش بدن. در ادامه ویدیو چیزی که میخوام بهتون بگم در رابطه با کاهش سایز سینه و کاهش درصد چربیه و حالا چیکار بکنیم کسایی که افتادگی سینه دارن و میخوان اون رو برطرف کنن چه کارهایی باید انجام بدن. آیا ورزش میتونه تاثیر داشته باشه؟ تغذیه میتونه تاثیر داشته باشه؟ باید چیکار کنن؟ اما یه نکته خیلی مهم برای خانم هایی که میخوان تا حدی که میتونن از افتادگی سینه‌شون جلوگیری بکنن،
و یه سری تمرینات سینه خیلی مناسب رو میخوام ویدیوهاشو در همین حینی که دارم صحبت میکنم براتون بذارم تا بهتون توضیح بدم. یکی از بهترین تمرینات برای اینکه خانم ها بخوان بیان روی سینهشون کار بکنن فلور پرسه، یعنی که بیان حرکت چست پرسو که همون پرس سینه میشه بیان روی زمین انجام بدن و اینکه زمانی که آرنج هاشون از بغل به زمین میخوره بعدش بیارن بالا دمبل ها رو توی یه حرکت نیم دایره‌ای به هم نزدیک کنن و برگردن. بهترین حالت اینه که کف پاهاتون روی زمین باشه و زاویه زانوتون 90 درجه. یکی از حرکت های دیگه که باز براتون خوبه و کمک میکنه حتی به تقویت عضلات بازوتون، یعنی پشت بازو، کلا عضلات یعنی منظور بازویو درگیر میکنه، حرکت شنا یا همون پوشاپسه که به مدل های مختلف مثل وال پوشاپس، مثل نیلینگ پوشاپس و مثل خود پوشاپس که اینها مرحله به مرحله هستن باید انجام بدین. کسایی که براشون سخت‌ترن حرکت وال پوشاپس رو انجام بدن، کسایی که میتونن باز روی زانو برن و یه مقدار باز سخت‌تر از وال پوشاپس اون رو انجام بدن و کسایی که تواناییش رو دارن پوشاپس عادی رو اجرا بکنن. اینها خیلی میتونه بهتون کمک بکنه برای تقویت عضلات سینه‌تون. مطلبی که هستش خانم هایی که نمیخوان سایز سینه‌شون خیلی کوچیک بشه خیلی سمت تمرینات سینه نرن، چون هر چقدر شما جریان خون و کار کردن رو اون قسمت رو بیشتر بکنین قاعدتا میتونید باعث آب شدن چربی های اون قسمت هم بشید. پس این کار رو نکنید. خب بریم سراغ یه نکته خیلی مهم و اساسی در رابطه با این که خیلی از خانم ها هستن که تمرینات ورزشی رو انجام میدن، سینه‌شون هم طبیعیه، از طرفی میشه گفت از سایز سینه‌شون راضی هستند، در یک سری قسمت ها چربی دارن اما نمیخوان که چربی های سینه‌شون آب بشه. این افراد باید چی کار بکنن؟ ببینید اگه خیلی کامل و کلی بخوام توضیح بهتون بدم، از نظر علمی چربی از کل سطح بدن کم میشه. یعنی به عنوان مثال اگر بادی فت شما 25% باشه یعنی این چربی در کل بدن تقسیم شده. همینطوری که هیچ وقت کسی که به عنوان مثال وزنش 70 کیلوه با زمانی که 50 کیلوه فرم صورتش یه شکل نیست، چون که چربی از کل بدن میره و امکان داره از خود صورت هم بره. حالا مسائلی که بعداً راجبش توی یه ویدیو کامل توضیح میدم که چی کار میتونیم بکنید که باز صورت رو سر حالتر نگه دارید چیه. اما در کل شما وقتی یکی وزنش بالاست، مثلا به عنوان مثال صورتش توپله با کسی که لاغر میشه و صورتش حالا استخونی، خب فرق میکنه دیگه. نمیتونی بگی من میشه صورتم اون شکلی باشه بدنم این شکلی، اصلا به هم نمیخوره. در خصوص خدمتتون عرض شود که سینه خانم ها هم همینطوره. اما مسئله‌ای که هستش علیرغم این که به صورت علمی گفته میشه که چربی از کل سطح بدن آب میشه، یعنی زمانی که شما 25% میشه مثلا 20%، 5% از کل بدن کم میشه. اما در نهایت میشه گفتش که با تمریناتی که شما انجام میدین میتونید با افزایش جریان خون در یک قسمت یا اینکه بیشتر وقتی روی قسمتی کار بکنین قاعدتاً چربی های اون قسمت بیشتر آب میشه. برای همین من به شخص خودم تو تمرین به خیلی از خانوم ها خیلی روی عضلات سینه‌شون کار نمی‌کنم و بیشتر سعی می‌کنم که روی اینتریور دلتوید یعنی سرشون جلو و قسمت بالایی سینه یا عضله پکتورال کار بکنم که اونم یه مقدار کمک میکنه به شیفت یا لیفت کردن سینه‌شون، البته خیلی کم. کسایی که افتادگی سینه زیاد دارن کاری که انجام میدن اینه که در نهایت باید ورزش بکنن و این رفع افتادگی چون با ورزشه و درصد چربی کم میشه و عضلات و ربات هایی که داخل سینه هستن و سینه رو سر جای خودش نگه میدارن اونا رو باید شروع کنیم حالا با تمرین کردن قوی کردن. یه مقدار از میزان چربی هم کوچیک میشه. یعنی شما نمیتونی بگی به عنوان مثال کسی که با سایز سینه به عنوان مثال 90 افتادگی سینه داره بعد بخواد افتادگیشو برطرف کنه همون سایز 90 میمونه شیفت میشه بالا، همچین چیزی نیست. به عنوان مثلا میشه 80 75 اگر حالا خیلی افتادگی داشته باشه. این موضوع رو حتما در نظر بگیریم مگر اینکه حالا فرد بره سراغ عمل جراحی. ولی ورزش با سینه خانم ها نمیتونه معجزه بکنه و همونطور اگر خیلی از
ورزشکارای خانم یا فیتنس مدل‌ها یا بیکینی مدل‌ها رو نگاه بکنید که درصد چربی خیلی کمی دارن و حالا از اون طرف اومدن روی حجم باسن و رونشون کار کردن و شکمشون خیلی صافه، اکثرا یا سینه هاشون خیلی کوچیکه یا اینکه سینه‌شون رو عمل جراحی کردن.